تو واقعا در مورد حال به این چیزی نگفتی؟ چون هیچ وقت فرصتش پیش نیومد. منظورم اینه اصلا بحثش پیش نیومد. بحثش پیش نیومد ها؟ مامان ببینید، جوری که شما فکر میکنید خب اصلا همچین چیزی نیست. وگرنه من چرا با خودم می آوردمش؟ مشکلی نیست مامان. تو اینو نشناختی. آخه چطور نباید میشناختمش؟ این دخترمه. اصلا بغلش کردی؟ دستتو روی سرش گذاشتی؟ چطوری بغلش میکردم مامان؟ این حتی لازم ندونست بهم سلام بده. وقتی ما رو دید یه جوری فرار کرده، انگار روح دیده. آخه چرا فرار کرد؟ اصلا فکر کردی که چرا فرار مامان کرد؟ من با 1000 امید سفر کردم و اومدم حالتون رو بپرسم، اما من میخواستم که حال اینو بهت بگم نفیس. مریم دخترم، چند لحظه برو بیرون. نه بابا، من نمیخوام برم. لطفاً ببین، بیرون همگی خونوادتن، لازم نیست غریبگی کنی. برو دخترم، برو. بابای دختر نباید به هیچ کسی اعتماد کنه، به هیچ کسی، نه به خواهر و برادرش، نه حتی به مامانش. مامان بزرگ زیاد حرف نزنین، حالتون دوباره بد میشه. لطفاً حرف نزنین مامان بزرگ، حالتون بد میشه. حاله بابا مامانتون رو ببینین، داره گریه میکنه، حالش هم خوب نیست. مامان لطفاً یه حرفی بزن. خیلی حس غرور میکردم، به همه دنیا میگفتم که من دختر نفیس رو بزرگ کردم، اما من نتونستم مراقبش باشم، نتونستم بزرگش کنم، نتونستم مراقبش باشم. مثل یه درخت خودش رشد کرد، بزرگ شد و قد کشید. همگی اینو به حال خودش گذاشتن. بهتر بود که من یه گربه رو بزرگ میکردم، یا هم من یا به گربه تهمت نمیزدن. نه، به گربه تهمت نمیزدن. تو چی کار کردی؟ تو این بار چی کار کردی؟ نفیسی نه، این نه، بلکه تو ظلم کردی نفیس. حاله عزیز دلم، من که همه چی رو بهت گفتم. خودت میدونی که مجبورم برم. نه خیلی بابا. حاله عزیزم، مطمئنم اینجا همه خیلی دوستت دارن. من به خاطر خوبی خودته که تو رو اینجا میذارم. اصلا خسته شدی میخوای ولم کنی؟ نه دختر قشنگم، چرا این حرفو میزنی؟ ببین، عموی بزرگت هست، عموی کوچیکت هست، زنموات هستن، مامان بزرگت هست. اینجا خیلی بهت خوش میگذره. نه بابا، نه. مامان این همه چیزی تعریف کردین اما نگفتین چی شده. تو هنوزم نفهمیدی نفیس؟ تو هنوزم نفهمیدی که چه اتفاقی افتاده؟ اگه شما واضح بگین اون وقت میتونم بفهمم چی شده. بعد میتونم یقشونو بگیرم و بگم چرا با دخترم این کارو کردین. تو میخوای یقه کیو بگیری؟ تو حق حساب پس گرفتن از هیچ کیو نداری نفیس. هر اتفاقی که برای دخترت افتاده مقصرش فقط تویی، فقط تویی، فقط تو مقصر. تو مامان بزرگ آروم باشی، به هیچی نشده. این هیچ تقصیری نداره. مواظب این باش. مامان مواظب باش.
خیلی مراقب حاله من باش نفیس. مامان بزرگ، مامان بزرگ. مامان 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 هیچی نشده مامان بزرگ. مامان بزرگ، مامان بزرگ چشمتو باز کن. مامان بزرگ. مامان چی شده؟ یعنی اینجا مامانو ببین. مامان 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 چه شده؟ مامان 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 بزرگ، مامان بزرگ. مامان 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 مامان. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.